درود دوستان گرامی، در ادامه ویدیوی قبلی قسمت دوم آموزش الگو و دوخت کامل کت زنانه با یقه خاص و مدل جدید شامل دوخت کامل یقه و سجاف و دوخت کامل جیب دو فیلتابی نقابدار را براتون آماده کردم. لینک آموزش قسمت اول الگو و دوخت این کت و لینک آموزش الگوی پایه با پنس کنفرماسیون را در قسمت کامنت ها و بالای همین ویدیو خواهم گذاشت. اگر آموزش براتون مفید بوده کانال را سابسکرایب و زنگوله را هم انتخاب کنید تا هم کلی آموزش کاربردی را دریافت کنید و هم برای دریافت آموزش های بعدی براتون پیغام ارسال بشه. و اگه آموزش های من را دوست داشتید اون را لایک و به دوستانتون پیشنهاد بدین. نمای دوخته شده بارش فیانگوی جلو دور تا دور برگرد یقه را هم می دوزیم. قسمت جلو این قسمت بارش فیانگو رو دوخت زدم، دوخت تزیینی روشم انجام دادم که ببینین الان قسمت سینه کاملا در این قسمت جای خودشو باز کرده. سجاف بالاتنه جلو رو هم دوخت زدم، از این گوشه اینو دوخت زدم، برگشتم تا اومدم این قسمت پایین لباس و برای اینکه بتونم اتو بزنم کوک زدم، چون میخوایم دوخت نهایی رو موقعی انجام بدیم که کامل شده باشه یقه. این دوخت رو باید اون موقع انجام بدیم. اینم که سجافه. برای هر دو قسمت این کار رو کردم. پشت رو هم که خط وسط پشت رو من روی دلای باز پارچه گذاشته بودم چون اینجا یه دونه پنس گرفتم روی کمر. دوخت اینم انجام دادم و اتو کردم. اینم یقه، قسمتی که برمیگرده. از این قسمت شروع کردم تا اینجا. این قسمت رو دوخت زدم، قسمتی که برمیگرده روی کت به این شکل برمیگرده. اینو دوخت زدم و برای اینکه بتونم اتو بزنم کوک کردم. بعد کوک اتو کردم. حالا آماده است که وصل بکنم. قبل از اینکه آستین رو وصل بکنم باید کار این دوخت یقه رو انجام بدم. برای دوخت یقه سجاف قسمت جلو رو فعلا دوخت نمیزنم، فقط این قسمت سرشانه جلو و پشت رو به هم دوخت میزنم هر دو طرف. بعد اینکه این دوخت رو انجام دادم این قسمت یقه رو وصل میکنم و بعد از اینکه اینو وصل کردم رو این قسمت باید سجاف رو برگردانم روش، برای اینکه این قسمت این دوخت مابین این دو لایه سجاف قرار بگیره. اما برای قسمت پشت ببینین الان سجافی وجود نداره، پس باید چیکار کنم؟ باید جداگانه برای اینم سجاف تهیه کنم. این هم سجاف قسمت پشت و این سجاف قسمت پشت و سجافی که در قسمت جلو داریم اینجا رو سرشانه خط دوختش رو انجام میدم. بعد دوخت دوم دور یقه رو انجام میدم که این قسمت یقه کامل در بین سجاف قرار بگیره، هم در جلو و هم در پشت یقه. دوخت سرشانه های هر دو طرف را که انجام دادیم باید برگرد یقه رو وصل کنیم. این کار باید با دقت بسیار زیاد صورت بگیره. جای دوخت را با دقت و حوصله سنجاق میزنیم
که ابتدا طرفین برگرد یقه سپس خط وسط پشت با خط وسط برگرد یقه را باید روی هم منطبق و سنجاق بزنیم. در نهایت کار دوخت را انجام خواهیم داد. خط دوخت سرشانه ها را به طرفین برمیگردانیم و کار دوخت را تا وسط پشت ادامه میدیم. دوباره از طرف بعدی یقه کار دوخت را شروع میکنیم تا وسط پشت ادامه میدیم که لبه های برگرد یقه در ابتدا کم و زیاد نداشته باشند و حالت دقیقی پیدا کنند. سجاف ها را در محل دوخت ابتدا کوک میزنیم. خط دوخت سرشانه های سجاف را هم میدوزیم. حالا برگرد یقه ها که ما بین رویه اصلی و سجاف قرار گرفته را باید بدوزیم که برای دقیق بودن کار ابتدا اون رو کوک میزنیم. خط دوخت سرشانه ها روی رویه اصلی و روی سجاف را به طرفین برمیگردانیم و میدوزیم. از لبه پایین یک طرف جلوی لباس خط دوخت روی قسمت جلو را شروع می کنیم. دور تا دور آن را هم می دوزیم.
در نهایت خط دوخت پشت حلقه گردن را هم میدوزیم تا سجاف به خوبی به پشت کت برگرده. برای دوخت جیب‌های دو فیلتابی همراه با نقاب قسمتی که می‌خوایم جیب رو روش بدوزیم رو مشخص می‌کنیم که برای این کار دستمون را روی محل جایی که می‌خوایم جیب بدوزیم اگه بذاریم تقریبا جای جیب مشخص میشه، یا اینکه از خط کمر حدود بین 8 تا 10 سانتی متر بستگی به قد فرد داره. پایین میایم و یک خط مستقیم اینجوری می‌کشیم. از خط پهلو هم 8 تا 10 سانتی متر میتونیم داخل بریم. میتونین جای پنس رو هم معیار بگیرین برای اینکه این قسمت رو کجا بذارین. از محل پنس به این طرف حدود 2 تا 3 سانتی متر میتونیم بیرون بیایم و بقیه‌شو رو از این قسمت رو به خط پهلو در نظر میگیریم که این اندازه که الان من در نظر گرفتم 14 سانتی متر و این هم به پهنای دست، کوچیکی و بزرگی دست بستگی داره که 14 سانتی متر تقریبا حد متوسطه. بین 13 تا 16 سانتی متر میتونیم اینو بذاریم و اینکه این قسمت پهناش چقدر باشه بستگی به فیلتابی داره که ما در نظر میگیریم. اگه فیلتاب پهن در نظر بگیریم اینو بیشتر در نظر میگیریم و اگه فیلتابمون خواستیم که زیاد پهن نباشه این که من الان در نظر گرفتم 2 سانتی متره. برای فیلتاب ها هم ببینین این قسمت هر چقدر شد شما باید حدود 2 تا 3 سانتی متر اضافه بذارین از طرفین و اینو که تا میزنین برای فیلتابی ببینین این قسمت تا میخوره بازم از این طرفین اضافه داشته باشه که راحت بتونیم برگردونیم. 2 تا از اینا میخوایم چون 2 فیلتابیه. بعد حالا من میام این 2 قسمت رو اینجوری روی هم تطبیق میدم به این شکل. وسط اینو یه دوخت میزنم با کوک درشت. برای نقاب هم همین اندازه‌ای که اینجا داریم به اضافه 1 تا 1.5 سانتی متر از طرفین اضافه میذاریم. بعد اینو تا میزنیم و دقیقاً به اندازه‌ای که اینجا داریم همون 14 سانتی متری که داریم اینجا رو یه خط دوخت میزنیم. حالا باید این خط رو باز کنم. خب اینم همون قسمتی بود که گفتم روی هم میذارم، خط وسطش رو یه دوخت میزنم برمیگردانم به این شکل. این همون فیلتابی هایی هستن که بعداً این قسمت که شکافته بشه فیلتابی تشکیل میشه و اینا هم که آماده کردم. اینم که اینم که نقاب یکی آماده کردم دوخت زدم، لایه حریرم بهش زدم که ایستایی خوبی داشته باشه. برای هر دو این کار رو انجام دادم. حالا این قسمت رو باید طوری زیر این بذارم که خط دوخت کامل در وسط قرار بگیره. موقعی که اینو برمیگردانم ببینین این شکل این قسمت کامل این خط دوخت در وسط بین این دوتا به طور دقیق قرار بگیره. ابتدا میخوام این خط رو دوخت بزنم. نکته‌ای که باید خیلی بهش توجه بکنم این قسمت موقعی که اینجا قرار میگیره نوک این مثلثی که اینجا دارم باید روی خط دوخت باشه، دقیقاً روی خط دوخت به این شکل. و اینو که یک سنجاق بزنم حتی میتونین کوک هم بزنین. برای طرف بعدی هم دقیقاً همین کار رو انجام میدم. این مثلثی که اینجا دارم نوک این مثلث باید دقیق روی این خط قرار بگیره. اینجا رو هم یه سنجاق میزنم. حالا باید این مثلث رو دوخت بزنم.
خب حالا من این گوشه ها را دوخت زدم. اینو برمیگردانم روی این قسمت. این خط رو با دقت دوخت میزنم. باید طوری این دوخت رو انجام بدم که این فاصله دوخت از این خط وسطی که اینجا داشتم همون 1 سانتی متر باشه به طور مساوی و برای طرف بعدی هم همینطور. بعد از اینکه دوخت هر 4 طرف را زدم، ببینین اینجا این همون خطی بود که دقیقاً روی خط، ببینین دوخت زدم. طرف بعدی را هم همینطور دقیقاً روی اون خطی که دارم کار دوخت رو انجام دادم. این گوشه ها هم همینطور. این 4 تا دوخت رو که با دقت انجام دادم، حالا باید بیام این خط دوخت رو بشکافم. بعد از شکافتن دقیق این خط دوخت، نقاب جیب را که قبلا آماده کرده ایم را از بین هر دو فیلتابی به طور مساوی رد می کنیم و از روی خط دوخت فیلتابی بالایی خط دوخت دومی را انجام میدیم. میشه که این خط دوخت روی نقاب را از پشت فیلتابی به زاپاس دوخت فیلتابی هم دوخت. و بعد از این باید پاکت رو بستم. اینم که پاکت، این قسمتم که روی این قسمت قرار میگیره و دوخت میخوره. این خط رو هم دوخت میزنم. این دو طرف رو هم دوخت میزنم پاکت رو و بعد سردوزی میکنم که دیگه کاملا همه چیز تمیز و مرتب باشه.
اینم پاکت دوخته شده.